در جنت حور وجود داره، قصرهای از طلا، زمرد، یاقوت وجود داره، خدم و حشم داخل جنت وجود داره، نهرهای شراب، عسل، آب، شیر وجود داره، درختانی که میوه های رسیده داره خراب نمیشه وجود داره. اما میدانید که دیدار خدا چی دیدار است؟ وقتی نور ساطع می شود به جنت، پرده های حجاب دور زده می شود، دیدار خدا به جنت بیاید. تمام اهل جنت روز جمعه دیدار خدا می کنند، به اندازه اهل جنت مست می شوند که نه حور می بینند، نه جنت می بینند، نه میوه می بینند، نه نعمت می بینند، همه چشمانشان به جمال پروردگار عالم است. او در روز جمعه است.